بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بینندگان عزیز و گرامی قدر، صحبت امروزه ما انشاءالله پیرامون صحابه بزرگ، یکی از 10 یار بهشتی، حضرت سعید ابن زید است. و خوشا چشمی که در جهان دیده روی محمد را، خوشا نفری که در این عالم با گوشهای خود سخنان پیامبر رحمت را شنیده، و بالاتر از این خوشا به حال کسی که پیامبر رحمت در زندگی او را بشارت می‌دهد بر جنت، که مهمان امروزه ما صحابه جلیل حضرت سعید ابن زید یکی از این 10 یار بهشتی است. همدان بوبکر و عمر، علی و عثمان، طلحه و زبیر و ابن جراح، سعد است و سعید است و عبدالرحمن، 10 نفری هستند که پیامبر رحمت در حیاتشان آنها را بشارت بر جنت داد. و علما چنین میگویند که 10 نفری که هیچ شبهه نیست که آنها داخل جنت میشوند، همین 10 یار بهشتی اند. و حالا ببینیم که قصه اسلام این قهرمان ما چگونه است. پدر این نفر، پدر حضرت سعید، زید ابن نوفل، مردی بود در مکه مکرمه زندگی میکرد، از قریشی ها بود. و میگوید که یک روز در جشن یکی از عیده هایی که در زمان جاهلیت بود، حالا بعثت پیامبر معلوم نشده بود، میگوید من دیدم که مردان در سرهای خود سله های خود را با ابریشم ها بسته میکردند و زنها و کودکان خود را زینت میدادند و گوسفندان را زینت میدادند و می آوردند نزد کعبه و در نزد بت‌های خود گوسفندان را ذبح میکردند. و از فطرت این مرد، از فطرت پدر حضرت سعید، زید، و بت پرستی را قبول نداشت، بلکه یک جمله زیبایی را در نزد کعبه آمد و به سوی جمع از قریش خطاب کرد و فرمود که یا معشر قریش، الشاة خلقها الله و هو الذي انزل لها المطر من السماء. یک خطاب عجیبی را به سوی مردم قریش کرد و گفت که ای جمع قریش، گوسفندانی که شما اینجا آورده اید و در نزد بت‌های خود ذبح میکنید، همین گوسفندان را الله خلق کرده است. اینا مخلوق خداوند هستند و الله مهربان است که از آسمان بر این گوسفندان باران فرستاد، آب فرستاد از آسمان. از این آب گوسفندها سیر شدند، نوشیدند و این چنین این آب سبب گشت که از زمین سبزه بروید و از این سبزوات استفاده کردند، سیر شدند. این گوسفندان مخلوق خداوند هستند و رزق آنها را خداوند میدهد. چرا شما این گوسفندان را آورده نزد غیر خدا ذبح میسازید؟ وقتی که این سخن را گفت و گفت که میبینم که شما در یک گمراهی آشکار هستید، این سخن است که از جانب زید گفته شد که حالا ایمان نآورده بود، حالا بعثت پیامبری معلوم شدگی نبود. اما ببینید دوستان گرامی که این جمله زیبایی را که به خاطر فایده مردم قریش گفت، از بین اینها عمک او بلند شد که پدر حضرت عمر خطاب و او را یک ضربه زد و گفت که تو برای ما توهین کردی و صبر ما، کاسه صبر ما لبریز شد و او را از مکه مکرمه بیرون ساخت، به سوی کوه حرا روان کرد و اجازه نداد که داخل مکه شود، مگر که زید پنهانی وارد مکه می شد و با این چنین حالت زندگی می کرد. دوستان عزیز، از اینجا درسی که ما باید برداشته کنیم، ببینید که در هر زمان قبل از اسلام و بعد از اسلام، در هر کجایی که حق قرار دارد باطل هم قرار دارد. در هر کجایی که ایمان هست، در اون طرف در پهلوی دیگری وی کفر هست. این زندگی خود مبارزه است که از اول دنیا شروع شده تا آخر چنین خواهد رفت. و ببینید نقطه دیگری که اینجا هست، اگرچه این پیش از اسلام است، وقتی این یک جمله حقیقت را بر گوش مردم قریش رسانید که شما در نزد یک بت، یک جسم بیجان
گوسفند ذبح نکنید، به خاطر یک کلمه حقی که گفته شد از مکه بیرون کرده شد، حتی ضرب کرده شد. و این قانون دنیاست که در هر کجایی که اگر انسان حق رو میگوید، حتما که در پهلوی خود نفری رو پیدا میکند که با او اهانت کند، با او سخن سخت گوید و خاصتا مسلمان باید در این ساعت استوار باشد. کار دیگری که این زید در اینجا کرد، پدر حضرت سعید، این بود که پنهانا داخل مکه شد و چند نفری را در اطراف خود جمع کرد. یکی ورقه ابن نفیل و دیگر عثمان ابن جحش، 4 نفر را جمع کرد و گفت که شما همگی میدانید که کار بتپرستی را و گوسفندان را که ذبح میکنند قوم ما، این راه نادرست است، بلکه از دین حضرت ابراهیم که یکتاپرستی بود این بیرون است. پس ما باید کاری کنیم که این قوم را از این جهالت بگردانیم و هر یکی را امر کرد که از دین حقیقی کافت و کاب کنند و او را پیدا کنند و پیروی کنند. و در نتیجه میگویند ورقه ابن نوفل بیرون شد، رفت از یهودی ها و نصرانی ها آموخت و نصرانی شد و 2 نفر دیگر که عثمان بود و نفر دیگر، اینها چیزی را پیدا نکردند در کافت و کاب. و زید پدر حضرت سعید بیرون شد و طرف شام رفت و با یکی از نفران راهبان مسیحی واخورد و گفت که من میخواهم دین حضرت ابراهیم را زنده بگردانم، از اون چیز خبر داشته باشم و میخواهم یک پیامبری که یکتاپرست باشد با اون پیوست شوم. از حقیقت میخواست که برخوردار شود. و این نفر راهب میگد، گفت که تو از کجا هستی؟ گفت من از مکه هستم. گفت که در این ساعت ما کسی از یکتاپرستان قرار ندارد که این سوال شما را، این خواسته شما را برآورده کند، مگر یک پیامبری که عنقریب باید خروج کند در مکه، در همون طرفی که تو زندگی میکنی آنجاست. وقتی این سخن رو شنید زیاد خوشحال شد و برگشت، میخواست بیاید به مکه تا اون پیامبر را در بیابد، اما برای اون نصیب نگردید. در نیمه راه بر اون حمله شد و کشته شد و قبل از مرگ خود یک دعای کرد، یک دعایی که بسیار هم دعای تأثیر بخش است. دوستان ببینیم که گفت که این دعاش چنین است که اللهم ان كنت حرمتني من هذا الخير فلا تحرم منه ابن سعیدا. دعا کرد که خدایا حالا اینکه مرا محروم ساخته از این راه که من رفته و پیامبر رحمت بر پیامبر پیوست شوم و از اون پیروی کنم، اگر مرا محروم ساخته خدایا از تو دعا میکنم، از تو مسئلت دارم که فرزند من سعید را در راه راست و در راه این پیامبری که باید خروج کند در راه این استوار بدار، ایمان براش نصیب کن. خداوند خواسته بوده که دعای این نفر قبول شد، دعای زید قبول شد و حضرت سعید در جوانی پیش از 20 سالگی آمده پیامبر رحمت ایمان آورد. دوستان عزیز، نقطه دیگری که درس باید بیاموزیم، این دعای پدر را ببین که برای پسر میکند و حالا که پیش از اسلام است که این دعا را میکند و خاصتا ما که در زمان مسلمانی، در زمان ایمان قرار داریم، برای هر یک مسلمان ضروری است که برای فرزندان خود دعا کنیم و این تعلیم را قرآن هم برای ما میآموزد. ببینیم دعای حضرت ابراهیم علیه السلام را که دعا کردند که رب هب لی من الصالحین فبشرناه بغلام حلیم. حضرت ابراهیم دعا کردند که خداوندا برای من فرزند صالحی را عطا کن، فرزند حلیم و مهربان را عطا کن و در حال خداوند دعایشان را قبول کردند و برایشان فرزند صالح و مهربان حضرت اسماعیل را هدیه نمودند. هر یک مسلمان پیش از این که فرزنددار می شود این دعا را براش حتمی است که دعا کند که خداوند فرزند صالح براش عطا کند، زیرا اگر فرزند هر عمل نیکو میکند، عمل خیری میکند در راه اسلام، ثوابش به پدر و مادر میرسد. این نقطه دیگری که ما از این قصه باید بیاموزیم. و حالا ببینیم که سعید پیش از این که 20 ساله است می آید با همسر خود که خواهر حضرت عمر است، فاطمه دختر خطاب، هم خود ایمان می آورد و همسر او حضرت فاطمه هم ایمان می آورند. و بزرگی دیگر این است که اینقدر بعد از ایمان آوردن، برای اینکه در حالت جوانی قرار داشت، اینقدر براش شکنجه و سختی ها آوردن که اگر نفر دیگر میشد حتما که راه دیگر را انتخاب میکرد، اما این سعید که پدرش راه حقیقت میخواست
از ذریه پاک بود، ثابت ماند در این دین خداوند و نه اینکه از دین خود برگشت، بلکه سبب شد که یکی از بزرگترین نفران در اسلام حضرت عمر ایمان بیاورد و قصه حضرت عمر معلوم است که چگونه با واسطه خواهرش ایمان آورد که سبب اساسی این هر دو همین حضرت سعید است که سببگار شد تا حضرت عمر ایمان بیاورد. قدر و منزلت حضرت سعید این است که پیامبر رحمت در زندگی او را بشارت بر جنت دادند و فضیلت دیگرشان این است که در تمام غزوه ها با پیامبر رحمت اشتراک کردند بجز غزوه بدر که در اون غزوه پیامبر رحمت او را برای امر دیگری روان کرده بود تا برگشتن که این غزوه به تمام رسیده. و میگوید که در یکی از غزوه ها، غزوه یرموک که ما میگوید رفته بودیم، عدد ما مسلمان ها 24,000 بود و عدد رومی ها که با اونها ما می جنگیدیم 120,000. میاد وقتی که اونها در راه می آمدن در دل ما یک خوف، یک ترس پیدا شد که چگونه می توانیم اینقدر نفر زیاد را نصرت پیدا کنیم بالای اینها. اما میگه در این ساعت سختی حضرت ابو عبیده ابن جراح که اینم یکی از 10 یار بهشتی است از جای خود بلند شد و یک خطبه کرد. دوستان گرامی، بعضا می شود که یک موعظه، یک خطبه حیات یک قومی را دیگر کند و این خطبه هم که خود حضرت ابو عبیده از صمیم قلب این خطبه را می کردن در بین مسلمان ها یک قوه و یک ایمانی را زنده کردن و خطبهشون بسیار عجایب بود که گفتن که عباد الله، ای بندگان خدا، انصر الله ینصرکم و یثبت اقدامکم، شما دین خدا را نصرت بدهید، خداوند حتما شما را یاری میکند. شما اگر برای پیروزی دین خدا کوشش میکنید حتما که خداوند شما را یاردم کننده است. و گفتند که شما صبر را پیشه کنید، زیرا صبر انسان را از کفر نجات میدهد و سبب پیروزی او میگردد. و دیگر امری که بر این لشکر کردند، گفتند شما سپرهای خود را بگیرید و خود را سپر کنید، زبان خود را به ذکر مشغول کنید. در همین حالت اونها را امر کرد که ذکر کنند تا اینکه من شما را امر کنم شما با ذکر مشغول شوید، با خداوند دعا کنید، الله مهربان خودش نصرت دهنده است. در این اثنا میگوید یک نفر بلند شد، حضرت سعید این را روایت میکند، میگوید که یک نفر بلند شد و آمد نزد حضرت ابو عبیده ابن جراح و گفت که ای قائد، ای سردار ما، من تیار هستم که برای خداوند جان خود را فدا کنم بعد ساعتی که من شهادت می نوشم. این از سوال من که شما چی پیام دارید که من بر پیامبر رحمت برسانم. دوستان عزیز، یک نقطه بسیار هم عجیب است که برای خداوند جان خود را فدا دارد و می گوید که کدام پیامی را و بعد از ساعتی می داند که در راه خدا شهادت می نوشد. اینقدر با یک خوشحالی و میگوید که به پیامبر رحمت از شما من چی سلام و پیام برسانم. و حضرت ابو عبیده هم جواب میگوید که اولا به پیامبر رحمت از نام من و از نام تمام مسلمان ها سلام برسان و برای پیامبر بگو که آن چیز را که وعده کرده بودی ما حقیقتش را پیدا کردیم. دین خدا را نصرت گفتی، هر چیزی که تو وعده کرده بودی حقیقت را ما اینجا پیدا کردیم. و این نفر میگوید شمشیر خود را بلند کرد و به سوی رومی ها هجوم کرد و در این اثنا حضرت سعید میگوید که من نیزه خود را گرفتم و اولین نفری که از طرف رومی ها به طرف ما هجوم میکرد اون را در تیر خود قرار دادم و اولین نفر را من یعنی به قتل رسانیدم. این بود یکی از شجاعت حضرت سعید. و بعد از این که خداوند نصرت را برایشان عطا کرد، ببینیم که مؤمن ها، مسلمان ها ایمانی به عدد ندارند که چند نفر باشد، ایمانی به خداوند است که خداوند نصرت دهنده است. 24,000 گفتشان قدر داشت و 24,000 پیروز شدن بالای 120,000. اما متاسفانه امروز عدد مسلمان ها در عالم تقریبا 2 میلیارد است، اما بعضی حرفشان که شنیده نمی شود از اینکه رایه اعتقاد صحابه همه بلند برداشتن دین خدا بود و عمل در اونها دیده می شد. متاسفانه که در مسلمانای امروزه این عمل کم دیده می شود. با اون خاطر است که ضعف ما در این ساعت رسیده است. و ببینید دیگر قهرمانی حضرت سعید را که بعد از آن که پیروز شدن در دمشق حضرت ابو عبیده او را والی گذاشت
و اولین مسلمانی که وقتی که دمشق را فتح کردن والی دمشق شد همین حضرت سعید است. میگه در اثنایی که والی دمشق بود یک زن بالای اون دعوا کرد، یک زن که به نام اورا نام داشت و اورا دختر اویس، میگه دعوا کرد که سعید زمین مرا غصب کرده است و نه تنها یک دعوای خالی بلکه همین کلمه خود را در بین مسلمان ها چنان زیاد تکرار میکرد و حتی که به مروان ابن حکم نامه نوشت که این صحابه گرامی، این صحابه زمین مرا غصب کرده است. و میگوید وقتی که مروان به سوی حضرت سعید انسانها نفران فرستاد که آیا این گفته خبر آیا تصدیق دارد، میگوید بسیار هم مشکل افتاد به حضرت سعید که این تهمت را قبول کردنش و میگوید گفت که برای من چنین میپندارند که من بالای این زن ظلم کردم، حالا آن که من از پیامبر رحمت شنیدم که پیامبر رحمت فرمودند من ظلم شبرا من الارض طوقه یوم القیامة من 7 ارضین. هر نفری که یک وجب زمین را از نفر به غصب به ظلم میستاند میگیرد، روز قیامت خداوند 7 طبقه زمین را در گردن او طوق میسازد. یعنی عمل است که پیامبر رحمت را نهی کرده است، این عمل حرام است. و گفتند که خدایا اگر همین زن که دعوا دارد بالای من اگر دروغگو باشد، خدایا او را نابینا بگردان و حقیقت را ای الله برای ما آشکار کن. و میگوید بعد از اینکه این سخن را گفتند حضرت سعید که از 10 یار بهشتی است و دعای اونها مستجاب است و در حالی که مظلوم قرار داشتند، میگوید چند نگذشته یک سیل آمد و زمین را شست و در نتیجه معلوم گشت که این زن تهمت کرده به حضرت سعید و این چنین در گذشت 1 ماه این زن نابینا شد و وقتی که در زمین خود میرفت در چاه افتید و میگوید که حضرت عبدالله ابن عمر که همه ما دانستیم که دعای حضرت سعید ابن زید قبول گشته و این زن از دعای حضرت سعید نابینا شد. و دوستان گرامی ببینیم که در این ساعت حضرت سعید مظلوم قرار داشت. حدیث پیامبر رحمت است که پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند اتقوا دعوة المظلوم فانه ليس بینها و بین الله حجاب. پیامبر رحمت فرمودند که از دعای مظلوم بترسید، زیرا که بین دعای مظلوم و بین خداوند حجاب نیست. بترس از آه مظلومان که هنگام دعا گفتن اجابت از در حق بهر استقبال می آید. مظلوم که قرار داشت دعا کرد، خداوند دعایش را قبول کرد. و هر نفر هم که اگر مظلوم است و دعا میکند، خداوند ذات است که قادر به همه عمل است و دعای او را حتما که قبول خواهد کرد. و ظلم برای همه معلوم است که از ظلم ظلمات یوم القیامه، ظلم تاریکی ها دارد در روز قیامت، در این دنیا هم خار کننده است و در روز قیامت هم. این بود جوانمردی حضرت سعید ابن زید. درس های دیگری که از این میتونیم بیاموزیم، ببینیم که با این جوانی خود که حالا 20 ساله نشده بود، اینقدر رنجش هایی که بالایش آمد صبر کرد و همسر خود را به سوی اسلام دعوت کرد. حضرت فاطمه را ایمان آورد و سبب شدند که حضرت عمر ایمان بیاورد. یک جوان اینقدر خدمت هایی که در دین پیشه کرد و برای ما جوان ها هم می باید که کوشش کنیم تا در راه این صحابگان پای بنهیم تا سعادتمندی این دنیا و آخرت برای ما نصیب گردد. الله مهربان یکایک من و شما را در پناه اسمتش نگهبان باشد. السلام علیکم و رحمت الله.